صبحتون بخیر. یه روز دیگه بکنم روز سومه تو لندن داریم میریم سوار یه کروز بشیم که روی رودخونه تیمز یه قایق سواری داشته باشیم و بعدش پلن‌های بعدی با ما همراه باشیم. امروز قراره یه تور خیلی باحال داشته باشیم رو رودخونه تیمز، همون رودی که وسط لندن رد میشه. عملاً نصف داستانه این شهر دور همه آب شکل گرفته. قراره با این قایق از اسکله وستمینستر کنار بیگ بنگ و پارلمان انگلیس حرکت کنیم و میریم به سمت تاور بریج و اینکه کل مکانهای دیدنی که دور و بر این رودخونه است و میخوایم از یک نمای دیگه در واقع از نمای رودخونه تیمز اونا رو ببینیم. جایی که قراره تورمون رو شروع کنیم و سوار این کروز شیم وستمینستر پیر هستش، یعنی در واقع همین اسکله وستمینستر. اینجا نقطه شروع تورمونه، دقیقاً کنار بیگ بن و پارلمان انگلیس. خب اول از همه بیگ بن و ساختمان پارلمان داریم که بعد از قبل بلیتشو میگرفتیم که میتونستیم اینجا رو ببینیم، یعنی خیلی قبل‌تر بعد بلیتشو میگیریم، حداقل 3-4 ماه قبل. من خواستم بلیتشو بگیرم که تا 2-3 ماه دیگه اصلا جا نبود که بتونیم بریم داخل بیگ بن رو ببینیم. متاسفانه این سری نشد، واسه سری بعد. این پل سبز رنگی که اینجا قرار داره و بیگ بن پشتش هستش، پل وستمینستر هستش و در این سمت هم لندن آیه که یه ارتفاع 135 متری داره و از اون بالا میشه ویو شهر رو کامل دید. البته باید هوا خوب باشه. حالا قراره تو چند روز آینده حتما بریم لندن آی رو سوار شیم. بلیطشو تهیه کردیم. این ساختمون بزرگ کنار لندن آی این قبلا شهرداری بوده و الان توش آکواریوم لندن و اتاق فرار و یه سری شبیه سازی اتاق شرلوک هولمز و این داستان است. این پل هانگفورد واسه تردد قطار و اون دوتای کناریش هم پل جیبلیه برای پیاده رویه. کلوپاترا نیدل این اوبلیسک 3500 ساله است که از مصر باستان قشنگ آوردنش اینجا. 21 متر ارتفاع داره، از سنگ گرانیت قرمزه. یک شی عجیب مصری وسط لندن. اینم تیت مدرن، موزه هنرهای مدرن. یه ساختمان آجری بزرگ با دودکش. قبلا نیروگاه بوده، الان شده موزه که کلی اثر عجیب و معاصر توشه. روبروی کلیسای سنت پال. این شکسپیر گلوب تئاتر هستش، یه نسخه بازسازی شده از تئاتر زمان شکسپیر. نمایش‌های امروزی هم اینجا اجرا میکنن. خیلی‌ها با لباسای قدیمی میان اینجا واسه تماشای تئاتر. سنت پال کاتدرال این کلیسای بزرگ با گنبد معروف، یکی از نمادهای لندن از زمان جنگ جهانی تا الان پابرجاست. از قایق این گنبد نقره‌ایش میاد بچه. The Shirt این ساختمون نوک‌تیزی که انگار رفته تو دل آسمون. 72 طبقه است. یکی از نقاط بلند اروپا است. بالاترین نقطه لندن برای دیدن کل شهر. HMS بلفاست این ناو جنگی واقعی متعلق به جنگ جهانی دوم که خیلی خوب تمیز نگرش داشتن. اینجا پارکش کردن، میتونی بری داخلش و از اتاق فرمان و توپخونه و اینا بازدید کنی. یک موزه جنگی. تاور آف لندن قلعه مشهور لندن، جایی که پادشاه‌ها رو زندانی‌ها رو اینجا نگه می‌داشتن و الان هم جواهرات سلطنتی اینجاست و پر از تاریخ و قصه‌های خفنه. ما دیگه از قایق پیاده شدیم، الان داریم میریم چند تا جای دیگر رو بگردیم. البته این جناور هر نیم ساعت یه بار میاد، گفتش که هر نیم ساعت یه بار میتونید بیاید این ور یا اون ور یا این ایستگاهی که هسته ما اونجا سوارتون می‌کنیم. الان داریم میریم یکی دیگه از این جاهای دیدنی رو ببینیم. یه جوری اینجا قدیمیه آدم حس میکنه داره تو تاریخ قدم میزنه. حدود 150 سال پیش لندن داشت شلوغ‌تر بزرگتر میشد، مخصوصا اطراف رودخونه تیمز. اون موقع فقط یه دونه پل اصلی بود، لندن بریج، و ترافیکش داشت مردم رو کلافه میکرد. و تصمیم میگیرن یه دونه پل جدید بسازن که هم ماشین رد شه، هم وقتی لازم شد باز شه تا کشتی‌ها هم بتونن راهی واسه رفتن داشته باشن. ساختنش از سال 1886 شروع میشه، 8 سال طول میکشه تا سال 1894. اینجا رو با فولاد و سنگ به سبک معماری ویکتوریایی میسازن. حالا الان اومدیم به دیدن تاور بریج. اینجا 244 متر طول داره و 65 متر ارتفاع، متشکل از 2 تا ستون که این یک پل ترکیبی معلق و متحرکه. البته میگن که قبلا خیلی اینجا تردد بوده و این پل باید دروازش باز میشده و ملت میتونستن با کشتی رد شن، ولی الان میگن توی ماه شاید کمتر از 20 بار این اتفاق بیفته. یه نکته جالب اینجا یه دونه پیاده‌رو پنهان داره بین دو تا برج تو ارتفاع 40 متری از سطح رودخونه. قبلا واسه آبرایی بوده که نمی‌خواستن منتظر باز شدن پل بمونن، ولی حالا شده موزه و از اون بالا میتونی یه نمای خوب از پل و رودخونه رو داشته باشی.
این بنایی که پشت سر من هستش این تاور آف لندنه، یعنی برج لندن که حالا توضیحاتش رو بهتون میدم. سال 1066 میلادی زمانی که ویلیام فاتح تازه انگلیس رو فتح میکنه، همون موقع این قلعه رو میسازه تا قدرتش رو به همه نشون بده. یعنی یه جورایی اینجا قلب قدرت انگلیس بوده. اما نکته باحال اینه که تاور آف لندن فقط یک قلعه نظامی یا پادشاهی نبوده. یه دوره زندان بوده برای آدمای مهم مثل همسر دوم هنری هشتم که اینجا زندانیش میکنن و بعد اعدامش میکنن. خلاصه هم قصه عاشقونه توش هست، هم چیزای ترسناک و عجیب و غریب. جواهرات سلطنتی رو اینجا نگه میدارن. تاج‌ها، شمشیرها، الماس‌ها، همه چیزایی که پادشاه‌ها و ملکه‌ها تو جشن‌های رسمی ازش استفاده میکنن. ولی یه چیز دیگه هم اینجا مشهوره. اونم کلاغاشه. طبق یک افسانه قدیمی اگه کلاغ‌های برج لندن از اینجا برن پادشاهی سقوط میکنه. واسه همین همیشه چند تا کلاغ مخصوص اینجا نگه میدارن. یه تیم کلاغ حرفه‌ای. ارفان میخواد کلاغ بگیره با خودش ببره. جا ندارم حیفش، اگر نه خیلی کلاغ بکنم میخواد بگیر. منم سکه گرفتم. من به قصد یک مگنت و سکه رفتم و با کلی خرید اومدم بیرون. 5 تا سکه و مگنت و جاکلیدی و اون تراش و دیگه اینجوریه. ما خیلی گشتمونه تصمیم گرفتیم که به جایی که الان فیلم برداری کنیم و بریم به مکان بعدی رو ببینیم، به جاش بریم اینو اسکیپ کنیم، ازش رد شیم، بریم یه جا یه چیزی بخوریم. تو اینترنت نگاه کردیم جاش خوب بود، حالا بریم ببینیم چه جوریه. الان از اینجا رد میشیم از این پل و بعد وقتی که رفتیم غذامون رو خوردیم برگشتیم ویدیوش واسهتون میگیریم. ما اومدیم تعطیل بود متاسفانه، بریم بریم یه جای دیگه تقریبا 2 دقیقه با اینجا فاصله داره، بریم ببینیم اونجا صبحونه انگلیسی دارن یا نه. این هم که تعطیله همینه. از اونجا که امروز شانس ما گفته اینجا هم بعد از ساعت 12 صبحونه انگلیسی سرو نمی‌کنه. حالا بریم یه جای دیگه چیزی پیدا کنیم. جای قبلی که نتونستیم صبحونه انگلیسی بخوریم دیگه، ارفان یه چیزی خورد و دیگه من اومدم اینجا گفتم که یه دونه همبرگر بخورم. یوتیوب دیده بودم خیلی می‌اومدن اینجا بخورم اونجا میشه. دیگه من اومدم اینجا همبرگر بخورم ببینیم چه جوریه. بالاخره اومدیم لندن بریج، یعنی همون پل لندن. این پل هولوش 2000 سال پیش توسط رومیان ساخته میشه، البته ورژن چوبیش. بعداً این تبدیل می‌کنن به ورژن سنگیش که تا حالا چندین بار این پل خراب شده، دوباره از نو ساختن و این ورژنی که الان هست یه مربوط میشه به قرن 19. قرن 19 یه تاجر آمریکایی اینا رو قطعات سنگی رو می‌خره و میبره به آریزونا و این ورژنی که الان اینجا هستش رو بنا میکنه. حالا همونجوری که دارید میبینید پشت سر من تاور بریج قرار داره و الان ما روی پل لندن هستیم. یه آهنگ معروف هست به نام London Bridge is falling down، پل لندن داره فرو میریزه. خیلی نمیدونن این آهنگ در واقع از ماجرای واقعی این پل گرفته شده، چون بارها و بارها اینجا خراب شده، فرو ریخته یا آتیش گرفته. مردم واسش قصه و شعر ساختن. این آهنگ بچگونه هم پشتش این واقعیت‌های تلخ بوده. 2 سپتامبر 1666 یک نونوایی کوچیک در لندن آتیش میگیره. اول جدی نمیگیرن و این آتیش سوزی گسترش پیدا میکنه و متاسفانه بعد از 3 روز تازه موفق میشن خاموشش کنن و این آتیش سوزی زمانی رخ داده بودش که لندن هنوز یه جای کوچیک بود، به این وسعت نبود. در اون موقع 2/3 لندن آتیش میگیره و از بین میره، به علت اینکه خونه‌ها چوبی بودن و بعدش بعدم به آتیش کمک کرده بوده که سریعتر سرایت پیدا کنه و اینکه متاسفانه 6 نفر جونشون رو از دست میدن و این بنا رو به عنوان بنای یاد بود برای این ماجرا اینجا ساختن.
ما داشتیم از اینجا رد می‌شدیم، دیدیم که اینجا یه جاییه که خیلی وایبش باحاله. یه نورپردازی خوشگل داشت، بعد یه خانم داشت وسایل‌ها رو می‌چید داخل و بیرون، داشت وسایل‌ها رو می‌برد بیرون، یه سری وسایل می‌چید داخل. بعد گفتیم که اینجا بازه، گفتش که نه ساعت 4 باز میشه و اینا، ولی امشب موسیقی زنده داریم و اینا. ولی امشب که ما پلن داریم واسه جای دیگه نمیتونیم، ولی گفت فردا شب هم داریم. میام فردا شب اینجا واسه فیلم می‌گیریم. ولی از چیزی گرفتم که امکان داره من یه دقیقه از داخل اینجا فیلم بگیرم. گفت باش بگیر. و رفتیم گرفتیم. و چقدر آدمای مهربونی هم بودن. الان اومدیم به کلیسای یعنی بقایای کلیسای سنت دانستن، جایی که تو جنگ جهانی دوم خراب میشه و شهر تصمیم میگیره که اونو دیگه بازسازی نکنه و همینجور رهاش کنه. الان طبیعت اونو در بر گرفته و اینکه درخت‌ها توش رشد کردن یا توش رشد کردن و از در و دیوار اینجا بالا رفتن و یک فضای خیلی خوشگلی رو ایجاد کرده. وسط این شهر شلوغ و فروشگاه‌ها یه دفعه میاد یه گوشه خلوت. البته یه چند دقیقه هست دیگه اونقدر خلوت نیستش که این بلدها دارن تعمیرات انجام دارن، بازسازی انجام بدن، دارن شلوغ میکنن و ماشین‌های رد میشن از این گوشه. حالا اون خلوتی که چند دقیقه داشت رو دیگه نداره متاسفانه، ولی فکر کنم موقت بشه. خب اینم از این بقایای کلیسایی که وسط شهر بود تعریفش کردم واسهتون. حالا می‌خوایم بریم یکی از ساختمان‌های لندن که از اونجا میشه نمای شهر رو کامل دید. خب باشه. متوجه شدید الان اومدیم گاردن 120. اینجا میتونید برید طبقه بالا روی پشت بود فکر کنم یکی از تراساش و از اونجا نمای شهر رو ببینید. ولی باید تو صف واسید و صفش گفته بود 15 دقیقه تا 20 دقیقه بیشتر طول نمیکشه تو بدترین شهر. حالا ما فعلا الان یه چند ثانیه تو صف واسید. خب بعد از یه کنترل بازرسی اجازه داد که بچه الان داریم میریم طبقه بالا. نمیدونم طبقه چندمه ولی داریم میریم اونجا. حالا بهتون میگم. The Garden at 120 اینجا یه جاییه که نه بلیط میخواد نه اون صف طولانی اونجوری داره. تقریبا بین 15 تا 20 دقیقه طول میکشه و اونم به خاطر این بازرسی کوچیکی که اینجا دارن کوله پشتی و وسیلاتو میگردن و بعدش میتونی با آسانسور بری طبقه 15 و اونجا یه ویو کامل از شهر رو خواهی داشت. خب ما الان از این طبقه 15 که اینجا هستیم یه ویدیو گرفتیم از کل ویویی که میشد از این بالا دید و بعد واسهتون دوربین کاشتیم که یه تایم لپس خوشگل واسهتون از تیمز بگیریم. خب ما اومدیم رو پل ملانیوم. این پل سال 2000 افتتاح میشه و وقتی که افتتاح میکنن مردمی از روی این پل رد شن میبینن که پل میلرزه و تکون میخوره و متوجه میشن که پل ایمن نیستش و 2 سال طول میکشه که این پل رو دوباره ایمن میکنن و دوباره بازگشایش میکنن. یعنی بلافاصله بعد از اینکه افتتاحش کردن پل رو میبندن به مدت 2 سال. الان البته مشکل نداره، میشه استفاده کرد. البته میشه حس کرد یه ذره میلرزه ولی خب پل دیگه عادیه. الان داریم میریم به سمت سالن تئاتر. یه تئاتر هست به نام فانتوم. فانتوم چی؟ فانتوم اف دی اپرا. یس. داریم میریم اونو تماشا کنیم. ولی فکر کنم نمیتونیم اونجا فیلم برداری کنیم. حالا یه چیزایی اگه بشه نشونتون میدیم. ورودی یه تیکای از نمایش یواشکی راه داشته باشه اوکی. بالاخره بعد از 1 ساعت رسیدیم. آدرسشو پیدا نمی‌کردیم. سخت بود ولی شد. ناممکن نیست. ما اومدیم ولی اجازه نمیدن فیلم بگیریم یا عکس بگیریم.
توضیحشو بعد بهتون میدم. داستان The Phantom of the Opera یا همون شبح اپرا که تو زیرزمین اپرای پاریس زندگی میکنه، ظاهرش زخمی و ترسناکه. واسه همین سالها خودش رو پنهون کرده و مردم فکر میکنن فقط یک افسانه است، ولی نه، واقعا اونجاست. موسیقی بلده، عاشقه، اما اجتماع قبولش نمیکنه. یه روز یه خواننده تازه‌کار به اسم کریستین وارد داستان میشه. یه دختر جوون با صدای فوق‌العاده. شبح که اسمش اریک هستش، سالاس یواشکی صدای این دختر رو تمرین میده. براش درس میفرسته، ولی خودش رو نشونش نمیده. شبح یه جورایی عاشقش میشه و میخواد کریستین رو واسه خودش داشته باشه و حتی میخواد روی صحنه مشهورش کنه. ولی این وسط یه نفر دیگه هم هست، راول، دوست بچگی کریستین که الان یه اشراف‌زاده است و عاشق کریستینه. یعنی یک مثلث عشقی این وسط شکل میگیره. این وسط شبح هر بار که حس میکنه که نادیده گرفته شده یا بهش بی‌احترامی شده، یه کار خطرناکی انجام میده. تناب‌ها رو قطع میکنه، دست به جنایت میزنه. توی یکی از این صحنه‌ها شبح کریستین رو میدزده، میبره مخفیگاهش تو زیرزمین، تو همون زیرزمین اپرا. اونجا واسه اولین بار کریستین ماسکش رو برمیداره و صورت زخمی شبح رو میبینه. شوکه میشه، ولی همونجا میفهمه این مرد یه دل حساس زیر این چهره داره. در نهایت وقتی شبح میفهمه کریستین واقعا عاشق راوله، میره به سمت آخرین تصمیمش، یا مجبورش کنه باهاش بمونه یا بذاره بره. در نهایت با تمام حسادتی که داره تصمیم میگیره کار انسانی انجام بده، آزادش میکنه، حتی با وجود اینکه میدونه تنها میمونه. اون عشق واقعی رو به رسمیت میشناسه و کریستین راول رو ول میکنه، برم به سمت خوشبختشون. پایان نمایش تلخه اما انسانی. شبح میمونه تنها تو تاریکی، ولی اون لحظه هایی که کسی براش گریه میکنه اولین بار احساس میکنه دیده شده. یه جور غم زیبا تو آخرش هست. حالا علت موفقیت این داستان اینه که این داستان درباره کسایی که دیده نشدن، آدمایی که با عشقشون جنگیدن ولی آخرش فهمیدن عشق واقعی یعنی آزاد گذاشتن. نمایش موزیکال The Phantom of the Opera یا همون شبح اپرا در این سالن His Majesty's Theatre که قبلا Her Majesty's Theatre بوده برگزار میشه که از سال 1986 تا همین امروز ادامه داره. ساعت تموم شد، ولی یک کار فوق‌العاده یعنی هر کی که اومد لندن اگه مسیج به این طرف خورد حتما بره این تئاتر رو ببینه. خواننده هاشو واقعا عالی بودن. خب رفقا، این فقط یه توقفه، نه پایانه رو. هنوز کلی چیز مونده که باید با هم کشف کنیم. اگه لحظه‌ای تو این سفر کنارم بودین و حسش کردین، قول میدم قسمت بعد دلتون رو بیشتر ببره. تا اون موقع من اینجام، شما هم باشید. قسمت بعدی لندن هم تماشا کنید.